قومای گل سلام یک قومای نوجوان که است از ما اپینین از من خواسته بود درباره مختلف ادوار تاریخی انسان. اگر شما مطلب که چندین کتابا را که دوزی جدید دور مطلب می دمزی سالا که است درباره چیزا درباره تاریخ انسانی لکایش ده شما اگر بال کنین تو کن دیگه اونا کستم جدید تاپیک آره مطلب اون مسائلی که در دور از مو مردم قدزنا سر و کار داره امو موضوعات رو اونا گرفته اونا رو کسته برفتن توخ کردن که مختلف ادوار تاریخ انسانی امو موضوع کسته چطور کسته سوسایتی قدزنا چطور دیل میکنه. مثال بدم ما کسته برایشی کلایمیت چینج کسته یک کٹا ٹاپک است در دور از ما یک کٹا ایشو ہے کہ مطلب مردم بریزی پریشان ہے کہ فیوچری انسان کسته یا فیوچری گلو حیات انسانی دبلی زمین چطور خادی تبدیل موسمی تبدیلیاتی کسته نا چطور افیکت خواهد کرد دیگه موضوع خاطر مردم کسته اونا که اکسپرت است در منی کلایمیت چینج کسته اونا مختلف ادوار انسانی را کسته مورم مطالعه مونه و توق مونه که کلایمیت چینج کسته و سوسایتی ها کسته منیز نا چطور تبدیلی آورده بود. دیگه موضوع مثلا کسته اقتصاد یک کلان تاپیک است در دور از مو دیگه یک گلوک مردم ها رفتن توق کردن که می پیسه کسته چطور ایوالو شده در منی مختلف سوسایتی ها و اقتصادی نظام مردم ها کسته چطور تبدیل شده در منی زو دور. جندر یک کٹ ایشو یک پولیتیکل ایشو است که در منی زو کسته پدرسالاری و مدرسالاری کسته ای دو ترمینالوجی موضوعات کسته میشنوی و یک تحریک کسته خوب متم درو چلیده رही است در نام فمینیزم که تمامی مخبر است دیگه مردم توغمونه که پدرسالاری و میتر مادرسالاری در منی مختلف سوسایتی ها چطور بوده و سوسایتی ها که در منیش پدرسالاری بوده اونا کسته چطور اکتم کده اونا که مادرسالاری بوده منیش چطور اکتم کده مطلب مقصد از ماسته و میتر یا بعض مردم هسته که چیزا پرسپکتیوی منرالز توغمونه چطور مثلا کسته منرالز چطور سوسایتی ها کسته چینج کده یک مثالی منرالز کسته کاپر است یا مثلا آیرن است که چطور مردم ها چینج کده و میتونم مثال طور پر که بعض حشرات است که مثلا مردم ها دومستیکیت کده مثلا سیلک ورم کسته مثلا یک چیز است مطلب یک انسکت که مطلب یک مختلف چیزا تیرمونه همینطور که ممکن متامورفوسیس کسته یک مختلف استیج لایف داره دیگه او کسته چطور کسته در من یک استیج کسته و گرد خود پیوپا چیزا جور منه یک خانه سیلکی کسته گرد خود جور منه اون مطلب مردم های چاینا که دومستیکیت کرده بود دیگه وضوعات او کسته توق منه که امپیکت ازش دور بود پورا سیلک رود در نام ازو است پورا تریدینگ سیستم کسته که امروز کسته مو چاینا کوشش نکسته و دوباره زنده کنه و رود و چیزا کسته دیگه یه همینطور کسته مو میتونه توق کنی مثلا ما یک گبی سیلک ورم زدم بس ما بایرم بگم که مثلا دومستیکیشنی مختلف نباتات کسته فر مثال خاص طور پر گراسیس کسته یعنی مثلا گندم چاول مثلا کورن دومستیکیشن از کسته مختلف سوسایتی ها چطور امپیکت کرده همینطور کسته دومستیکیشن مختلف جاندارای دیگه مثلا شما خبرین اهلی جانورا که ما میگیم مثلا گوره مثلا خره سگ است شتور است پیشی است همینطور کسته خروی دیگه دومستیکیشن از کسته درباره انسانی چیزا کسته در مختلف ادوار انسانی اونا چطور کسته بله انسان کسته سرانداز شده. خلاصه گپ این طرسته که تو میتونه تاریخ انسان را کسته از یک خاص پرسپکتیو کسته تو بور تو کنی چیزا کنی انالایز کنی دیگه دمانی ازی کسته مثال میدم که پولیتیکل سیستم نظام اقتصادی را چیزا کسته مارکس کده انجلز کسته اونا تو کده که چطور مختلف سوسایتی ها کسته اقتصادی نظامش کسته ایوالف کده در بنیاد از اونا کسته اونا پورا تیوری لیبر دختن و پولیتیکل سیستم را کسته دمانی چیزا کده که طاقتی پردکشن هم داشتن اونا که پردکت کدن پورا پولیتیکل سیستم تر شما خبر پولیتیکل استرگل چلیدن که مثلا کامونیزم که هیستری رشیا را و هیستری ایست یوروپ و هیستری چاینا را بالکل تبدیل کردن و متر کسته لیتین امریکا کسته تبدیل کردن و متر کسته عربار کسته یک کلان امپیکت دمانی از سوسایتی انداخت و امروز موجود ده کسته هم تا هنوز کسته مؤثرات زنار کسته درو محسوس منه
دیگه خلاصه گبی است اگر ما ایتر بگیرم که یک بایولوژیکال بگیرم چیزا که است تاپیک بگیرم اموتر کی چیزا که است حراری که تازه که یک بایولوژیکال پرسپکتیو بگیرم و مختلف ادوار انسانی را ما منیزو که است ما توخ کنم مطلب یک صحیح چیزا خسته مطلب یک صحیح اپروچ است چرا که طور یک بالکل نو اپروچ منیزی موضوعات میده لیکن ای سوالی زی نوجوان قومار کسته مطلب یک چیزا نموشه قد از او انصاف نموشه از خاطر از او انصاف نموشه که مو کسته ادوان انسانی کسته نمیتونی خلاصه کنی در یک موضوع به طور مثال کسته گاه مطلب فیشنیبل بود که تاریخ انسانی را کسته محدود مشد در استوریای بادشاه ها کسته یک سردارای جنگی کسته فر مثال جنرال ها کسته هی مطلب یک اگر مو مطلب مختلف تاریخ انسانی رزو پرسپکتیو کسته توق کنی یک ناانصافی حساب میشه دیگه همزو خاطر ما گفتم در جایزی که ما باید پورا چیزا رو بگیرم پورا ادوار تاریخ انسانی رو ما بگیرم در جایزو ما چیکار کنم که یک دزی دوروزا که مثلا اینترست از ما است از اون لیاس که ما مطلب پرسپکتیو که ما مطلب تاریخ انسانی رو توقنم از اون لیاس که ما امو چیزا مو اینترست رو که ما قصدو شیر کنم پرسپکتیو رو که ما قصدو شیر کنم دیگه ایتر هیچ کار میشه مثلا پیغام ازی ویدیو چی کار میشه مثلا پیغام ازی موضوع چی میشه این میشه که مطلب د عنوان یک ایلستریشن است دیگه تو میتونی مطلب موتر د زو فیلد که تو خودت اکسپرت هستی تو ترویم زو فیلد که است مختلف ادوار انسانی رو تو کنی زو یک خاص پرسپکتیو از خود که تو انسانی رو تو کنی و تو از خود کنکلوژن بدر کنی و کنکلوژن است تو میتونه بالکل نو انسایتس بیاره بالکل یک نو ټاپیکار که از من تاریخ انسانی برو بدر کنه که موضوع ناکسته بهتنی یاد بگیری خلاصه مقصدی انمزی امروز نه ویدیو کسته انمیه که مثلا ما بگم که شما میتونین تاریخ انسانی رو کسته از پرسپکتیو از خود تریت کنین و میتونین از بریزو کسته یک نو انسایتس یا بالکل نو سبقا کسته میتونین یاد بگیرین که او کسته چیزا کسته و اور قد دنیا شیر کنین که دیگه هم کسته از منیزو بینفیٹس حاصل کنه دیگه خب ما بایم دوباره چیزا کسته تمهید کافی شد بایم که طرفی اصل موضوعی ترسته که در زیر روزا که اینترست از ما است مثلا ما اینجا می کبر بگم پیش از که مثلا پیش بوری که ما یک تاریخدان نیم یعنی مثلا ما تر گفتن نمیتونم که ما بگم ما یک دانه پروفشنال آدم هستم و این اظهار نظر که ما منم یک اکسپرت اپینین یک اکسپرت اپینین نه بلکه یک اپینین یک شخص است مطلب اینترست است یک جنرال اینترست میگیره در تاریخ انسانی که است خب اینترست از ما است که وقت مطلب تو مو معاشره انسانی که متوقمنی معاشره انسانی یک کلان دور است که دمنیزو یگو کټ تبدیلی نمایه بسیار ریزه تبدیلی یتر مو گفتم میتونه که او دوری خورفته یا نارمل دوری هیستوری گفتم میتونه هر ترمینولوژی که تو برایش پیری مقصد گابی است که یک دور تیر میشه کلان دور از من یک سوسایتی انسانی مختلف هر سوسایتی که تو بال کنی منیزو که تو یگو کټ تبدیلی نمیگرنی لیکن یک دیگه دور است که دمنیزو معاشره که است او سوسایتی بسیار کلان چینج میشه بسیار د کم وقت بسیار یک بلوک تبدیلی که است از منیزو تیر میشه دیگه منیزی که است دو د نظر از ما مثلا ما میتونه از اون زیاد باشه دو دانه که است دو چیزا که است تبدیلی خاص طور پر قابل غور است که خاص طور پر ما اینترست میگیرم یک کامانه که تمامی از مو خبر است دیگه او است انقلاب لیکن معلوم داره کامن تیم است لیکن ما از خاطر زوم میخوایم یه کم دیفاین کنم کم منشن کنم تا که دیگه شیر که ما درو میخوایم قد زید مقابل ازی که ما بگم تا که مطلب فرق زیاد واضح نه دیگه شکست در مقابل انقلاب اور ما میگم ریبرت یا د زبانی از مو کسته احیای دوباره احیا مطلب یک عربی ترم است اونایی که اگر خبر نباشه زمانی ورد های یا زمانی زندگی گرفته است یعنی یک معاشره کسته کوشش مونه که خود را دوباره زنده کنه
یعنی اونا یک گلوریفاید پاست داشتن، اونا یک خاص تاریخ داشتن، اونا میخوای کسته که او دور خور کسته اونا در عنوان گلدن ایج خو تصور منن و کوشش منه او کسته او دور خور کسته دوباره زنده کنه. ایر کسته مو چیز ایر مو ریبرت بگی، ایر کسته مو رنسانس بگی یا احیای دوباره بگی فرق نمونه دیگه. ما میتونم میزمنی گو یارسی ترم را استعمال کنم دیگه، اما لیکن معنی یارسیش کسته یکی چیز است، یعنی ریبرت یا احیای دوباره. خب یا باید کسته کمپیر کنیم. ریولوشن کسته یک مطلب ساده ترین فرم شیر بگی که وقتی یک مردم که دمانی یک نظام زندگی منه، وقتی اون نظام اونا رو فیل منه، ضروریات از ناره جواب دادن نمیتنه دیگه، مردم رو دمانی یک بند گلی میاره. دو دور کسته مردم تر سوچنه که باید این نظام دیگه کارآمد نداره برای اسمو باید این نظام را کسته چکار کنی اوورترو کنی، لیکن اون نظام را چلاندنی والا مردم کسته پاورفول گریپ از نه کسته دبلی سوسایتی هسته دیگه. این نظام همیشه انقلاب کسته بسیار کم شاید اتفاق ایتر افتاده باشه که انقلابا کسته چیزا نباشه، خونین نباشه دیگه. اکثر انقلابا کسته خونیه از خاطر ازی که اون مردمایی که دبلی اون نظام را که رن منن اونا کسته نمیخواین نظام تبدیل شنه دیگه، همزه خاطر اونا رزیست منه و منی یک خاصیتی است که منیز بلدی میشه و نظام را کسته مردم پرتو منه. دوم منی ازی کسته مردم حصه میگره دیگه. این کسته یک دومنه خاصیت است. سیمنه خاصیتی است که وقت مردم یک نظام را که پرتو منه اونا برای این نظام اینو از خود کسته یک شاپینگ لیست داره، یک لیست خواهشات داره که اونا میخواه وقتی که نظام رفت د بدلیزو کسته و نو نظام که مایه و شاپینگ لیست اسنار کسته مهیا کنه. یک ساده مثال بدم در نظر از ما کسته شاید زیای وقت نباشه، مثالش مو تر گرفته میتونه که یک وقت مثلا یک دختر و بچه جوان کسته میخواه کسته اونا عرصی کنه نو خانه کسته برای از خود جور کنه، اونا برای خانه از خود کسته یک شاپینگ لیست داره، اونا میگه این خانه رو که ما میخوایم مریضی جور کنی منیزی کسته چیز باشه تاکه خانه بریز مو یک کمفورتیبل چیز باشه یا مثلا کسته مددگار باشه برای یک زندگی نو که اونا آغاز منه دیگه. امیتر که وقتی یک انقلاب میشه مردم از خود کسته یک شاپینگ لیست داره. در مقابل از اون رنسانس یا ریبرت یا مثلا احیای دوباره فرق نم کدام ترمینولوژی شما استعمال منین یا هر کدام شما خوش دارین. منی ازی کسته شاپینگ لیست نیه. یک دوم گبی ترسته که مردم یک پاست لایف داشتن و سوسایتی که است از خود یک گلدن ایج داشتن، یک پاست هیستری داشتن، مردم از اون تاریخ خبر است. لیکن عام مردم که است منی زندگی از خود مصروف هستن. ٹھیک ہے مطلب اونا کس از گلدن ایج کس اونا چیز هستن تر اویر هستن از دورشی، لیکن د زینجی کس د جایزی که مطلب اکثر مردم د منی زی شرکت کنه د منی گل چیزا د دوران ریبرت اکثر ازی کستا چلاندنی والا ازنا که اونا کوشش نکه ورزیده کنه او الیت کلاس هستا د منی زو کستا پاورفول فیملیا میتنه د منی زو باشا مثلا کستا آرتیست هسته چیز هسته دانشورا هسته ساینسدان های زو دور مردم هسته مثلا خلاصه مو پاورفول مردم هسته که اونا اویر است از گلدن ایج خو میخواه کسته مو دور کسته دوباره زنده کنه دیر کسته مو همز خاطر رو ریبرت مگه دیگه کسته. خب خلاصه منیزی کسته اکثر مردم شاید خبرت نباشه که مو مطلب یک وقتی یک سوسایتی از منی رنسانس که درو تیر میشه از دور که درو تیر میشه اکثر مردم اویرت نیه که مطلب مو درو از منیزی درو تیر میشه دیگه. ای صرف کسته د حد الیت کلاس کسته محدوده و الیت کلاس چر که مطلب یک رولینگ کلاس است یا مطلب سوسایتی انفلوئنشل مردم از سوسایتی است دیگه. او خاطر اون نظام رو مضبوط تر منه د جایزی کسته چیزام یعنی مود انقلاب گفتن که اونا نظام را چکار پرتو اورترون اینجا اورترون نمونه بلکه اینجا کس نظام مزید مضبوط میشه و نظام کس درو جواب مردم میده مطلب شاید ساتیسفکتوری جوابش نده لیکن این طرح که مسائل مردم تا یک حد کس حل نه مردم ترفیل نمونه که اونا کس د منی بند کلی است یعنی مردم خوب فول است پر امید است د منیزی که است همزو خاطر رنسانس دوری اینوستمنت است دو ترقی است دوری کار است اگرچه اکثر مردم که است د منیزی ما همطور که گفتم آن ویر است. سیوم گپ د منی رنسانس که مو از منی انقلاب مور چیزا کنیم د منیزو که است د منی چیز تبدیلی کنی این طرح است د منیزی کو خاص چیزانی است
یعنی بلدی نیست، یک است بالکل پیسفول ریولوشن است. خب این مطلب یک گریزه کمپیر شد دیگه مختلف سوسایتی ها کسته کوشش کردن از منی چیزا کنه منی ریبرت خبره این طرح است که مثلا مردم ها یک دفعه انقلاب منه. خب این طرح اگزمپل هم است که مردم ها یک سوسایتی اول انقلاب منه لیکن انقلاب از نکسته استی چی کار میشه در یک چیزا میرسه در یک استیج میرسه که اونا فیل منه که چیزا کسته اونا ضرورتی چیزا دارن مطلب و شاپینگ لیست که اونا که داشتن و شاپینگ لیست از ناکست جواب از نارن دادن نتونستن یعنی اونا نتایج مطلوب از منی انقلاب کست برو نتونستن همزو خاطر اونا درو طرفی پاست خمور توغمونه دیگه اونا طرف گلدن ایج کوشش نکسته و ریبرت خورد دوباره بیاره مثال میدم من ایزو کسته مثال چاینا رو بدیم مثلا اونا کسته یک دنه بلدی چیزا داشتن ریولوشن داشتن که دمونیز اونا کسته اونا خلاف نشنالیست جنگ نه خلاصه کمونیست جیت نه و انقلاب مونه بسیار دور دراز در نظر زما کسته 10 سال یا 10 سال زیاتر اونا کسته منیزی جنگ که اونا خلاف ژاپنیام جنگ نه که اینویدرز بدو خلاف نشنالیست هم جنگ اونا خلاصه ما نمیخوام هیستوری زور پورش بگم خلاصه گپ اونا کس یک بسیار دوردراز خونین انقلاب داشتن تا که مثلا کمونیستان میگیرن باز یک چند دیر مومنه دیگه اونا توغنه که اینا نتایج حاصل نمونه یک ریولوشن دیگه ما یعنی ریولوشن دبلی ریولوشن که ور متمو کلچرل ریولوشن میگه کیوشن بلدی است که منی نظام کمونیسم اونا کس کوشش نه متو خود دوباره کلین اوت کنه وقت که اونا مطلوبه نتایج حاصل نمونه دیگه دومنا ریولوشن دبنی از کسته چیزا از بعد کسته یک چیزا دیگه اینا کسته از ریولوشن در نظر زما سیرم شه بعد از ما او کسته باز مردم ها کسته کوشش نکی ریبرتی چاینا کنه موجوده دور که ماتا مدرو چاینا رو منگرنی اینا که درو کوشش نکی ماتا مدرو سیلک رود را پروژکت سیلک رود اینیشیتیو را اینا یک کوششای احیای دوباره چاینای قدیم است سیویلایزیشن چاینی سیویلایزیشن است در نظر است ما مطلب یک ذاتی اپینین از ما است یک گلوک ما تنها خنیم یک گلوک مردمای دیگه هم میتر بست از ما ورکست سوچ من و یک اصلا چیزا است این مومیتنی بوگی که مطلب چاینا کست در روز منی رنسانس خاطر میشه و همون ترکست مثالی چیزر کست مثال رشیا مثلا یک انقلاب کرد یک بسیار دور شد تو هیستریش ما نمیخوام ریپیت کنم چرا اکثر شما کست خبر هستن لیکن او چیزا انقلاب ناکام شد اون سوویت یونین مطلب کولپس کرد اینال که مثلا دیکن دوباره که درو پوتین اومده پوتین درو ریولوشن نمیاره این کست نه درو کوشش نکنه مثلا خودون خود دوباره مطلب مو استیتس ملک رو حاصل کنه لیکن ایرمو انقلاب گفته نمیتونه ایرمو رنسانس رشیا درو کسته گفته میتونه همین تر مثال ایران رو ما مثالش میدم که مثلا در 1979 که مثلا امام خمینی که انقلاب کرد انقلاب اسلامی کرد ایرانی کس از خودون شاپینگ لیست داشتن شاپینگ لیست از نکسته پورا نشد مطلب او علوی نظام که مطلب میخواستن چیزا بیارن او شاپینگ لیست ایرانی کسته چیزا نشد مطلب مو میتونی جنگ بنیزو کسته بلیم کنی لنگتی جنگ شد میتونی بنیزو اقتصادی پامدیا و غیره و غیره و غیره هم کسته دمونیش کنی لیکن چند سالی که درو که تیر میشه ایرانی کسته از منیزو انقلاب کست از منیزو کسته درو چیزا کردن مثلا دایورت کردن در این نتیجه رسیدن که اینا کسته باید دمو گلدن ایج خور کسته دوباره چیزا کنه بیاره مطلب مو انشینت پرشیا که منیزو ایرانی کسته یک گلدن ایج خود از دور تصور منه مطلب میر کسته مو چیزا بیاره امور کسته مو دوباره زنده کنی احیای دوباره یعنی ایرانی هم کسته درو از منی رنسانس خود درو کسته درو تیر میشه. خب دیگه ایخ مطلب یک چند مثال بود که ما مطلب درباره گیربرت الما میخواست به موضوع تاپیک امریکا رو بیارم لیکن ما کسته امروز اکسکلود منو میکو روز دیگه کسته ما میخوایم ریزی تچ کنم چرا که یک اسپیشل تاپیک است در مقابل ازی کسته موخ مطلب یک چند مثال رنسانس دادی از مالی دور خود خو لیکن در نظر از ما یک ما بگیرم یک که منی رنسانس چطور تبدیلی هم اگر یوروپین رنسانس رکسته از جنرال ما یک مختصرا ټچ کنم در نظر از ما بهتر است مثلا منی زمو میتنی کم واضح میشه که what we mean by renaissance کسته. خب مو بای
چیزر کسته رنسانس یوروپیان کسته که مختصرا تچ کن منیزی کسته رنسانس یوروپیان کسته میتونه مختلف جای شده مثلا منی نورت یوروپ خاص طور پر منی فرانس و منی چیزا کسته منی بریتانیا عوامی تر کسته د منی اسپین هم کسته چیزا بود مطلب رنسانس کسته تیزی آمدد منی زار رشیم کسته چیز آمدد ما نمیخوایم کسته اونار منیزی کسته شامل کنم رنسانسی چیزا کسته یوروپیان رو با میخوایم که خود خورا محدود کنم ده حد ایتالی ده حد موجود ایتالی دزو دور از چند وجه چند ریزن است که ما میخوایم صرف که خود خور محدود کنم دزی دور و یک ایستر است که دزو دور چیزا که ایتالی موجوده ایتالی اوریت یک ملک نبود بلکه مشتمل از مختلف سیتی استیتس بودن و سیتی استیتس که اونا فیرسلی قد دیخ کسته کمپیت میکرد مختلف فیملیا کسته دمانیز نا کسته رول میکرد مثلا کسته دمانی روم کسته پوپ کسته چیزا بود که اون از خود کسته یک پاپل استیتس کسته گرد برد خودشتن بزمی تر کسته دمانی فلورنس کسته یک سیتی است منیزو چیزا کسته که ریلیتیولی مطلب یک دموکراسی بود که دمانیزو الیتس کسته منیزو حکومت میکرد خاص طور پر یک چیزا کسته یک فیملی که دمانی اونچه کسته رول میکرد که کلو منیزو پاپولر شد او کسته د میدیچیز است شما میتونید که نتفلیکس خوب سیریز هم کسته دوباره جور کده ما ریکمند که مثلا منیزو کسته توکن اما در ما زیاد مناره که مثلا منی پاپل استیت منیزو کسته یک فیملی که مثلا از منی سپین بودن نارمالی اونا کسته د منی پوپ ماده او فیملی د بورجیاز است د بورجیا فیملی ذکر شما کسته توکن خاص طور پر بچه پوپ که از منی فیملی بورجیا کسته که عادت الکساندر 6 در نظر از ما بچه زو کسته د نامی چسره کسته دزود دور میکای ویلیم زندگی میکرد دمزی دور کسته اگر مطلب شما چیزا باشن اگر او مردمایی که نام میکای ویلیر شنده اونا خبره که وہ یک کتاب لکھا که د نام پرنس ما شاید دوباره زو کو سپیشل ویڈیو جوړ کنم دیگه میکایولی کسته قد ننزی چسره کسته قد بچه زی چیزا بورجا فیملی کسته ای تابال شده دمانی روم هم کسته وقتی که کسته دمانی فرانس کی رفته دونج که او چیزا نه بچه زو عرصینه بزی یمی چیزا کسته میکایولی د اونج که سوتم سفیر بود دیگه همزو خاطر او قد زو کافی انترکشن کده بود دیگه نمزو خاطر میکایولی وقتی که د پرنس کتاب ور کې لیکای نه چسره بچه زو پوپر کسته او چکار نه از ان ایدیل از مطلب کسته انسپریشنل پرنس جوړه یعنی مطلب هم گمامی کتاب د پرنس کې مالکای کدوم مثلا کسته اگر یک ایدیل پرنس یک انسپریشنل پرنس اینمی چسره بچه نو پوپ کسته میتونه باشه خلاصه گپ یک فامیلی پوپ کسته یک فامیلی ما میخوام یک روز دیگه دوباره از تاپیک دیم خالی مثلا اینجا مقصد از ما بود که مثلا پوپ کسته اونچه کسته یک فیرس کمپیتیشن بود دمانی منی چیزا کسته منی خود روم دمانی خودی سنتر کریسچینیتی دمانی خودی مرکزی پوپس کسته مختلف کاردینالز که اندر پوپ است دمانیز کسته جگرم کرد اینچه کسته همه تر نتفلیکس یک دن خوب سیریز داره دباره د بورجاز فیملیز کسته ما ورم ریکمندم اگر چه دمانیزو کافی مطبیر ما بوم که منیزو کافی وایلنس و غیر خلاقیت کسته منیزو سیریز زیاد است دیگر کس چیزی خود چه اگر اونایی که مثلا اینترستید است دواره رنسانس که دزو دور مردماش طور سوچ میکرد مردماش طور زندگی میکرد پاپل استیتس چطور بود پوپس چطور بود و مختلف فیملی همونیخ چطور کمپیت میکرد دیگر یک کسته چیز است او با بورجیا زر کسته اگر توق کنه مثلا در نظر اسم کافی مددگار منیزو حاصل کافی مددگار شد مامو تر کسته سفورزا در نظر اسم یک فیملی دیگه کسته خلاصه گبی ترسته که مختلف فیملیا مختلف چیزا کسته سیتی استیت سر کسته اونا منی خو چیزا مکت رول مکت و اینا کسته منی خو فیرس کسته چیزا مکت کمپیتیشن بود دیگه و برای زیکی اونا که خبره زیکی اونا یک دیگه خورزیر کنه حتی کسته اونا مدد از بروم خاص مثلا کسته بازیش کسته کینگ فرانس را میورد بلی سر یک دیگه خو بازیش کسته کینگ سپین را کسته دعوت نکد خلاصه گب اینچ کسته دمونی زی مردمای ایتالی منی دیوایدد بود و اینا کسته فیرسلی منی یک دیگه خو فیملیا کسته کمپیت مکد یعنی الیت کلاس شی عام مردمایش کسته بسیار بد دور تیر مکد یعنی دمزی دور کسته چیزا مایه
امی دور رنسانس که ما در گپ میزنم یک پلیگ ما میتر که ما در پندمیک می کرونا ویروس پندمیک تو منی او دوران یک بلک دت اونارم مگا یک پندمیک کست اما یک بسیار یک بلوک مردمار کست در پندمیک مو کشتمو تر کست فیمین و هنگر مایا بس علاوه زو کست ترکا کست مولانا بیزنطیر امپایر کولکس منا یک بلوک مهاجر کریسچنز کست میتر کست مهاجر جیوز اونا جیوزار اکسپیل نه اونا کست منی روم کست مایا خلاصه گب یک بود تر دور بود کی دور بود که مردما مهاجرت کا دور پندمیک بود دور غربت منی عام مردما بود دور فیرس کمپیتیشن منیش بود لیکن باوجود تمام نمزی چیزا که است او یک موجوده دور که موتومنی او واقعی رنسانس رکست مردما گئی که است دوری گلدن ایج بود یعنی عام مردما زندگیش چیزا نبود لیکن یک است الیت کلاس بچر کی اونا دبلی شهرهایی که اونا که زندگی میکرد مثلا اونا که در فلورنس زندگی میکرد اونا که در میلان زندگی میکرد اونا که در روم زندگی میکرد اونا که در ونیس که زندگی میکرد اونا خبر بود که اینج که یک وقت اینج رومن امپایر بود و رومن امپایر که گلدن ایج داشتن اونا که دمری امپایر د ورلد بود و ناون ورلد که اونا چیزیش بود امپایر بود اونا قد پرشین که قد فارسیا که فیرس کمپیتیشن کرد خلاصه یه از خاطر ازی ما این چیزا کدام اینترست گرفتم که مثلا مومیت یعنی پررل زیر بگیری قد دورس خود خم یعنی مثلا بعد اوقات میگی یار آزر کسته بسیار منیخ کسته نا اتفاق کسته اینچ کسته مردما بسیار ترایبل است بسیار کسته منیشی سیال درگی است حالی عام آزر کسته صحیح بهینیه یک چندنا خلاصه کسته لیکن اگر مو به خیر کسته مو میتنی مطلب چیزا کنی که میتونی مثلا در زود دور ایتالی مو آزری موجوده است خود را کمپیر کنی یک حد مطلب خوب فیلینگ میده اگر مثلا کس مو کمپیر کنی همزو خاطر ما این دور کس خاص طور پر ما اینترست میگیرم ما خلاصه باید دوباره کس درباره چیزا کسته درباره رنسانس در این دور چیز تبدیلی آمد یک کلانترین تبدیلی که مثلا در دور آمد خاص طور پر دمنی ایتالی دمنی امزی استیت خاص طور پر دمنی فلورنس ما اینجا میخوایم بگم منی فلورنس کسته فامیلی د میدیچی کسته اینا بینکرز بودن از بعد کسته اینا چیزا جور شدن اینا کسته رولر جور شدن دیگه اینا آرتیستا کسته چیکار میکرد پیسه میداد نه صرف فامیلیز نه کسته پوپس هم امی کارم کرد نه چیکار میکرد که آرتیستا کمیشن بده دیگه اونا کسته میورد فند میکرد اونار میگفت که شما پینت کین اسکلپت کین آمدر کسته منی آرکیتکچر همزی خاطر د دور از نا کسته منی پینتینگ کسته منی آرت کسته یک پرسپکتیو مات کی تیوری اف پرسپکتیو مگه دیگه مو میتونی بگی که مثلا یک کسته چیزا کسته امروز که مو 3D که مو تو منی تمام چیزا که مو 3D میگیری آغاز از 3D کسته کانسپت از اونجا شده دیگه او ناکسته پرسپکتیو را کسته که مو میگی مثلا یه چیز را دپت مثلا یک پیج که تو میگیری منی تنگنی پیج تو دایمنشنال است منی تو دایمنشنال تو چطور موضوع چیزا را کسته ابجکتس را که تو منی درامنی اونار کسته تو چطور نارمنی 3D منی تو زری لاینم منی اونو ای دور از نبود ای تیوری د دور از نکسته اونا پرودوسر دوامی تر کسته چیزا را کسته لایت را قد شید را تو چطور استعمال نی بزمیر کسته ریالیزم هم مگه ده دیگه زبان کسته یه مطلب شما میتونه گو دن آرتیست برایش خوب اکسپلین کنه ما مقصدی قبل از ما بود که مطلب دزی دور منی آرت چیز کلان تبدیلیم و دویم کسته اکسپریشن بود خاص طور پر هیومن ایکسپریشن کسته منیزی دور کسته زیاد بود و خاص طور پر موضوعاتی چیزا کسته موضوعاتی که از منی بایبل گرفته شده لیکن بایبل را کسته د نو انترپریتیشن آرت کسته ترویز نتوم کرد یعنی د منیزو شما آرت که دزو دور توخ کنین زیادتر از نکسته چیکاره که مردمار د صورتی مثلا خدا را و فرشته را د صورت انسانی نشان دادن و جان انسان همیشه لوجه چای خاطوی چای مرتکه جان از نه لوجه از خاطر از نه که اونا یک نو پرسپکتیو کسته در اون مذهب تو مقد که اونا هم گفت که انسان کسته تخلیق انسان خدای شهکاری خدای وقتی که تو باڈی انسان را خوبصورتی زور که شما مطلب چه زمانین توغمونین شما اصل درو شهکاری زور توغمونین یا دیگه زبان یک دانه دوستی اندوال از ما که مثلا ولی جان که تیتو زدت زاد پشیوانش داد میگفت و ما کسته یک جان انسان کسته टेम्पल ऑफ गॉड تو باید کسته رو دوباره چیزا تو نمیتونی مثلا کسته د دیگه زبان بگی که خانه خدا است
خانه مطلب لی جان که تو ٹیٹو جنون ونی امی طرح سے که تو به احترامی خانه خدا رو کنی تو باید خیال ازر کنی مطلب یک پرسپکتیو زور ما خواستم بگم که بعض مردم های تر سوچ نکی مطلب د منی رنسانس چرا مطلب یک قصد کلو اسکالپچر یا مثلا که آرت کی جوړ ده اونا که چر زیاترش کس جانلوجه د منی کس نشو مطلب ما میخواستم بگم که پرسپکتیوی از اون مردم از اون دور چیز بود یعنی آرت اونا که چطور که تو میکرد این برای از ما بسیار امپورتنت خاص طور پر برای حاضر ما میخوایم من یک ریزه کامنتری بگم موضوعش دوباره حاضر از خود خوب آرت که مثلا حاضر از ما استعمال د دور از ما استعمال مطابق از ما کس دمنی زو زیاتر مظلومیت خور کس مو شو منی الان که دزو دور که دمنی دور رنسانس بود ما گفتم که مثلا یک دوری در ایدئال دور نبود یک بسیار همه دور که مو تومنی زی که شاید بدتر بود مردم از نکسته دزو دور کسته لیکن اون مردم مو فامیلیایی که مثلا الیت کلاس بود اونا آرت استعمال میکرد از اکسپریشنی پاور خو از ان اکسپریشنی دولت خو از ان اکسپریشنی هوپ برای فیوچر کسته از ان اکسپریشن برای زی که مثلا اونا کسته مو گلدن ایج خور کسته دوباره زنده کنه دیگه این در نظر از ما مطلب اپینین از ما مطلب هر آرتیست از خود یک خاص پرسپکتیو در برای دنیا لیکن ایز جنرال باید صرف آرت محدود کدو دزی که مطلب مو صرف مظلومیت خورمانی زوری کارت کنی در نظر از ما کم ناانصافی مشقت آرت مطلب ایز قص خوبصورت میڈیم ایکسپریشن رمو کسته بیگری صرف یک دارک سایدی انسانی زندگی کسته صرف منیزو ایکسپریس کنی در نظر از ما که قد از او آرت کم ناانصافی است ما یک ریزه کامنتری بود مو واپس ما کسته طرف ټاپک خو دویم امپورټنت چیزا تبدیلی که مطلب دزو دور اماد او بودی کستا مثلا پرسپکتیو مردم درباره جغرافی و نیویگیشن مطلب می که تو مطلب ترانسپورت نه سفر نه یعنی مثلا مردم کمپس پیدا کرد مردم کستا میپینگ کستا شروع شد و مردم کوشش میکرد که نو راهار پیدا کنه ویر کستا ناکی میکرد عام آدم نمیتونست کستا بلکه الیت کلاس میکرد مردمای اونایی که مثلا کستا چیزا بود تجاری که مثلا در شهری وینیس میششت اونا یا مترکز بادشاه که ما میخوایم از منی ایتلی کم برو بدرمشو مثلا بادشاه اسپین خاص طور پر دمنیزی که است کلو انوالو از بعد چیزام شروع شد انگلند و فرانس و چیزام که است دمنیزی که است پایخ کردن خلاصه گبونا چیکار میکرد که اون مردمایی که مثلا میخواست بور نو زمین نو راه پیدا کنن نار فندینگ میکرد پیسه که است دمنیش مدد دیگه مزو خاطر مردم که است کشتی میگرد نو راه بس دمزو دور که است امریکا دیسکاور شد دیگه و یک کلان امپورتنت چینج دزی خاطر مات که از پیش مردم سوچ میکرد که زمین فلیت است و اونا که است ری دیسکاور کردن ما ترم ری دیسکاور که زمین گوله و ایرم ما میگم ری دیسکاور کردن که اونا که است که زمین که است سنتر نیست و دیگه پلانیت که است سورج و دیگه پلانیت که گرد زمین چکر نمیخوره بلکه زمین یک سیاره است که گرد روز چکر میخوره شما استوری گلیلو که است خبر است کوپرنیکس خبر نسبت که است گلیلو که است استوریش که است خبر خب دیگه یک است یک چینج دمونی نیویگیشن و پرسپکتیوی چیزا که است مطلب پوزیشن زمین و جغرافی و این چیزا که است دویمنه کلان امپورتنت چینج ازو بود که مثلا مور پوش که طرفی جدید دور دیگه ما گفتم که من از خاطر از ما مثال دادم که بگم که مطلب عام آدم منیزی شامل نبود متر که دمنی آرت که است عام آدم شامل نبود بلکه الیت کلاس بود که اونا که است آرتستار فند میکرد که اونا که است برش پرودیوس کنه چیزا که است چهارمونه چیز که است کتاب همونطور که ما گفتم که مثلا دزی دور که است ترکا چیزا کردن ترکا که است حمله کردن بیزنطین امپایر که است تا یک حد که است قبضه کردن مثلا مقصدی بیزنطین امپایر موجوده ترکی و همونطور که است بیت المقدس را دیگه موضوع خاطر اون کریسچن و اون مردمایی که در اونجا زندگی میکرد و همونطور که است و جیویش مردم که در زمینه زندگی میکرد اونا که است طرف روم وقتی که اونا مایه اونا که از خود یک بلوک کتابا که است از منی چیزا میره از منی مرا چیزی اسلامی که است میره از منی ملکای اسلامی میره ملکای اسلامی اون زمان که است خلافتای مسلمانان که است بسیار چیزا بود یعنی مثلا گریک
و همینطور که است روم که هر چقدر که مثلا لیتریچر و فلسفی و مدیسن و هر چقدر که بیولوژی و فیزیکس و کیمستری که هر چقدر که اونها لیکای کرده اونها که مسلمانان در زبان عربی که ترجمه کرده و وقتی که مثلا این مردمایی که کریستیانز که از اونجا که ماین اونها که قدون خودون کتاب میاره و کتابای از نه که عربی بودن و اونها که اردو زبان یاد داشتن یعنی اونها که زبان ایتالیان هم یاد داشتن زبان رومان هم یاد داشتن و زبان عربی هم یاد داشتن و همین خاطر اینا که این کتابا که ترنسلیت کدو شروع میشه ترنسلیت شروع میشه در معنی زبانی چیزا که است در معنی زبانی ایتالیان و یوروپیان زبان اگر مو جنرال وگی بهتر است وقتی که معنی یوروپیان زبان او کتابا چیزا میشه مردم ری دیسکور مونه او فلسفی که در معنی روم معنی یونان چیزا میشد او ساینسی که در معنی روم چیزا میشد و همین طرح که است چیزا که است ریاضی و دزو دور چیزا میشه با علاوه از که است کارای مسلمان ساینسدان هم که دزو دور که است میشد و همون طرح که است کاری مسلمان سوشیولوژیست و فلسفه و ساینسدانا و ریاضیدانا و همون طرح که است شاعری از نه لیتریچر از نه که است در معنی یوروپ که است منتقل میشه و این برست این نو ایدیاز میشه چرکی در یوروپ که است مردم از چیزاش تقریبا لاست کرده بود مثلا در معنی یونان که چیزا فلسفی و آرت و کلچر و مثلا چیزا که است مدیسن و هر چیز که اونها شده اونا گم شده سپیس نه لیکن اونها که است عربا محفوظ کرده در دی تربگی که مسلمانا محفوظ کرده در معنی از نه که است اضافه کرده اونا ریفاین کرده بود اینا که دوباره که ماینه برست نو ایدیاز میشه وی که است یک ساینس را لیتریچر را چیزا که استمیتر نو چیزا میده همز خاطر مومینگرنی یک چیز دیگه که وی است که زی پیش مردما که لکایم کت او که صرف چر که خاطر بایبل که دمنه لاتین لیکاش داد مردما که استالان که لاتین مو فهمیدم در مثلا مو دور از مثلا مو قرآن در عربی است مو اچای که زبان از مو هر چیز باشه مو عربی یاد داشته باشه مو در عربی میخوان او دورم که مردما الیت کلاس که زیاتر هر چیز که لیکایم کرد او د زبان لاتین بود چر که بایبل د زبان لاتین بود همزو خاطر لاتین گفتو لاتین چیزا کدو لیکای کدو که چیزام شد لیکن مردما د زی دور که بریک ازو ترادیشن که مردما بریک اوی مونه و حتی که بایبل که استارت میشه ترجمه شدو در دیگه زبان علاوه لاتین که در معنی لوکال لنگویجز امروز که مو بایبل در هر زبان که مو میتن بینگر تو در انگلیش و فارسی و عربی و در زبان که تو کنی مو میگنی این ترادیشن که در زو دور که شروع شد علاوه ازو که کلانایش نامه که یک ویدیو دیگه خم مثلا دیواین کامیدی ر مثال داده بودم که دجایزی که مثلا چیزا که دانته دیواین کامیدی که د چیزا لیکا کنه د لاتین لیکا کنه او که د زبانی چیزا لیکای کت د زبانی ایتالیان که و همون تر که د پرنس کلان مثالی میکایولی ر که ما مطلب منی از ویدیو پرامیس نم که ما د یک ویدیو دیگه درباره پرنس خاص طور پر جوړ کنم و ریزن چم بگم روز دراز میشه خلاصه گپ دیگه می مطلب که چیزا که خب پرنس را ما ذکرش کردم ما باید بگم دیگه و پرنس که خود یک مثاله که مثلا منی پالیتیکس که هم یک کلان تبدیلی میشه یعنی ایتلی قدم زی ریزگی خو باوجود زو دیوژن و باوجود فقر و فیمین و جنگ و وامی ترکسته سیل مهاجرت که مناکسته کلانترین کنتریبیوشن داشته آرتس که بسیار د تیزی تبدیل شد بالکل مریش نو تیوری آمد نو چیز آمد دیگه همزو خاطریم روزم که مردما گولدن ایج تومنه او دوره که او آرت که دزو دور مثلا که چیزا شدد مثلا مردما نامی مایکل انجلو و رافیل وقت نظر ما چیزا که چیزا میده مثلا اینا که ماسترزی ریالیزم آرت ریالیزم دزو دور که چیزا جوش شدد آرکیتکچر نه که دوباره آرکیتکچر روم همون تر که مثلا در زمان که مثلا گریک و روم که ناجور شد و آلریدی مثلا اون سیتیایی که مثلا جور شد فلورنس و روم که ناجور شد نه بله خرابه های کونه چیزا جور شد روم جور شد بس نه خبر بود که مثلا روما که چطور طرز آرکیتکچر شد دیگه همزو خاطر او آرکیتکچر که دوباره جان گرفت دوباره زنده شد همزو خاطر یک بهترین چرچایی که مثلا امروز که تو میگنی بهترین قصرهایی که دوزی دور که مردم موره یعنی مثلا کلان سورس اینکمی ایتالی که مردم برای توریسم موره ای که در دور رنسانس اونا دوباره چیزا شد مطلب اونا که ساخت و سازش که شروع شد خب ما دوباره میگم
مثلا کسته رنسانس کسته زیر الیت گروپ مشه منیزی کسته کامن آدما کما پیسفول است مردم زیادتر اکثر خبر نمیشه دمانی اجتماع میشه لیکن سوسایتی بسیار تیزی دمانی کسته چینج میشه و دمانی کسته آرتس چینج میشه ساینس چینج میشه طرز رایتینگ چینج میشه خلاصه بنیادی از این تبدیلی اصل کسته و چیز است و است پیسه و است پاور یعنی این بسیار امپورتنت این مطابق یک چیزی از ما است دیگه اکثری مردم از ما کسته طرف ازی دو چیز کسته کم نگاتیو تو منه یعنی مردم هر چی قصد که مثلا تو از پیسه دوری اختیار کردی تو گفتم پیسه خوش ندارم ما از دنیا چیزامون مردم تو رو مقص خوب خیال نه این در نظر از ما کسته یک این نگاتیویتی که مو طرف پیسه داره طرف دولت داره طرف کپیتال داره در نظر از ما کسته صحیح نیست از خاطر ازی صحیح نیست که وی نگاتیویتی کست هرت منه از هول یعنی مطلب یک پیسفول ترانزیشن یک پیسفول پروگرس یک سوسایتی رو کست موچکار نی رایشر بند وقت که مردم تو دمانی بند گلی انداختی دیگه مردم دیگه راه نداره بغیر از که یک وایلنت طرف وایلنت چنج بار اگر مثلا مو امن خوش داره چیزا رو مو خوش داره باید کسته امپورتنت چیزا را نگاتیویتی را از گردی دولت از گردی طاقت کسته مو کسته پس کنی این چرکی او دو چیز است که مطلب منیزی میتونه مطلب چینج که مو میاره او مطلب میتونه الیت کلاس بیاره مطلب میتونه منیزو کسته یک بسیار محدود آدم را کسته بسیار کلان ایمان یک بسیار ریزس سوسایتی بسیار کلان چیزا بیده زیادتر بینیفیتس رو نبگیره یعنی مثلا این تردزی زبان بگی که مثلا کلاس دیویژن شاید شدید شونه یک گیپی منی امیرا و منی غربا بسیار زیاد شونه لیکن این طرح است که سوسایتی ایز هول کسته مطلب ایز جنرال کسته سوسایتی پروگرس منه و پیسفول پروگرس است اگر رای زیر کسته مو بند کنی دیگر رایش کسته اگر او چیزا کنی این مطلب این چیزا مو بگیار گرفتوی پاور کسته نگاتیو است گرفتوی چیزا کسته نگاتیو گرد برزو حاله نگاتیویتی که مو بیاری اگر دیگر راه کسته سوسایتی را رایش بند شونه مردم کسته بریشی طرف بند گلی بوره منیزو کسته یک چیزا نیره مسائل مردم حل شونه حل نشنه مردم طرف وایلنس موره در خب شما میتونه یک مطلب یک پرسنل اپینین از ما است ما میتونه مزید معلومات سل کده اپینین خود چینج کنم لیکن فی الحال یعنی یک مطلب یک ذاتی اپینین از ما است دیگه خلاصه فی الحال موجوده استندینگ از ما موجوده اندرستندینگ از ما ما بگم موجوده فهم از ما از تاریخی چیزا که هستن یعنی می هستن دیگه چیزا در نظر از ما که کافی دردراز میشه منجی چیزا کنم بند کنم بهتر است امید منم که وقت چم ضایع نشده باشه و شما از یگو نو چیز یاد گرفته باشین تشکر یک جهان تشکر